سردر برش مانده و خوابم ببره. خب و 50 روپا و 30 روپا 70 روپا 100 روپا. خودت ترکیب میکنی یا هم تو جور شده است؟ نه یا جور شده است دیگه ما داد. وطنی است. آفرین. اونو گلاس سیاه که از گلاس زراعتی است کشت پغمان است. و بعد گلاس و انرژی کاراباو است. چی میگی؟ بزنی رو میفهمی که چی خوردیم. خدایا تن فکرتان باشه. حسین وطندان عزیز اینمی صفت دمیزیر دوربین همیجا شارت نگرفته. وطندان ما سلام. السلام علیکم و رحمت. دره به دره هوای پغمان به دره، دستمال نگار شوم که بادم ببره، بادم ببره و پیش یارم ببره، سردر برش مانده و خوابم ببره. البته دیگه دوستای عزیز همو هوای همی پغمان همی یک چیز ایجاد میکرد که ما هم سرودم. درود خدمت همه عزیزای عزیز. دوباره ما احمد زبیر طاهری با همکار عزیزم صفت جان در خدمت شما با یک گزارش دیگه از دره زیبا و ولسوالی پغمان خدمت حضور شما عزیزان هستیم. امروز آمدیم به پغمان جان چون جمعه است، هموطنای ما زیاد هستند و آمدیم که گزارش تهیه کنیم با هموطنای ما باشیم. اینجا یک دوستک ما میخواستیم از نما یک شات بگیریم. دوستک ما نشسته است. سلام عرض ادب. سلام خوب جانتان جور بخیر رستم خوش. تشکر سلامت باشی. یک معرفی اگر داشته باشی. تشکر زنده باشین. اجران هاشمی هستم مدرسه مریم. دیگه حالا فعلا امروز روز جمعه آمدیم به چکر به ولسوالی پغمان. به هجران جان از لیسه مریم فکر کنم یا نای 11 شهر میشه. نای 11 میشه بله. خب خودت هم مثل ما آمدی دیگه که پغمان دیگه چکر ها؟ والا می او بازی سر ما زد هوایش دیگه باز خود این پغمان هم زیباست چون وطن خودم باز از دیگه جایا کده همیشه نگاه آمدیم که امروز روز جمعه رخصت. وسایل هم آوردی فکر کنم. والا این کس ما در لیسه مریم خیاطی داریم دیگه. این قراردادی های نیکر از او بازیا توضیحم به اون خاطر دیگه یارا ما تهیه کردیم آوردیم به اینجا. بسیار خوب کردی اجران جان. هم چکر ما دیگه میشه بله. بسیار خوب هم دیگه آمد از یک تیر دو شکار کنه. هم آورد است که همو وسایل تقدیم کند به همون کسایی که سفارش داده. هم یک اوبازی فکر کنم او خود داخل در از ما خود بازار هستیم فعلا دوستای عزیز. او بالا میشه دیگه. بله یا فعلا ما شما در بازار هستیم خوب بالاتر میشه. بالاتر است. ما دیگه خیمه ایم دو اوضاع ببینیم که اوبازی و طبیعت مردم آمدن میبینیم. اجران جان خوش شدم. تشکر سلامت باشین همچنان از شما. قربانتان بخیر باشین. دوستای عزیز من میرم از خودی بازار یک ویدیوها با هموطنای ما مصاحبه می داشته باشیم. با ما همراه باشین. یادتان نره که میریم دیگه خود درم. دیگه ما میریم همون طرف بازار. خب پیش از اینکه بازار بریم اینجا یک چیزی که من دیدم در شهر کابل. سلام علیکم. جور استاد بخیر و علیکم السلام. خوب هستی وطندار؟ فضل خدا از دعا میکنیم. اسمتان؟ ارباز جان. ارباز جان از پالیم. ارباز جان میبینیم که انگشترهای بسیار مقبول است و همچنان فکر کنم عطر است. عطر میفروشم، انگشتری میفروشم. بازار عطر و انگشتری چطور است؟ شکر از خدا مهربان است. امروز جمعه است فکر کنم که خودت هم به خاطری که هموطنا از هر طرف میان پغمان
دیگه مشتریای تو هر روزه است یا تو روزای خاص خاص؟ نه می روزای خاص دیگه با میله مردم ما میم دیگه از جای دور. هم میله میکنی هم فروش؟ دیگه. والا یک تیر دو فاخته صفر جان همکارای عزیز که شما اگر بیننده باشین نه نمیبینین که یک تیر دو فاخته از ما امروز دیگه اجازه اگر باشه بریم طرف حوضا اگر شد یک طبیعت آبوزی و همین چیزا ما بکنیم. چطور صفت؟ گود شات میگه. خوب است. درباره بگو که قیمتای انگشترها را میشه ببینیم دیگه ما یگام دانه اگر شد. قیمت نیستن ارزان هستن. خب یا سنگا هستن یا همو تو نه یا بدل هستن اصلی نیستن. اصلی نیستن. درباره مثلا که اگر قیمتایشون بگویی چندی یا 30 روپا 40 روپا 20 روپا 50 روپا رقمش هست. برو خرید قیمت فروش هم نیستی؟ نه قیمت فروش ما نیستیم دیگه. اترا چه رقمی است باز؟ اترا رقم است دیگه. خب 50 روپا و 30 روپا 70 روپا 100 روپا. خودت ترکیب میکنی یا هم تو جور شده است؟ نه یا جور شده است دیگه ما از مارکت میاریم. بسیار خوب. خوشحال شدم. پیام گفتنی باشد هموطنای ما اگر چکر میان سلام درود برشان تقدیم کن. کلگی مردم بر ما کلگی مردم درخواست ماست که بیان با ملت چکرای خود دین ارمان دلکای خود بکشن. دلکای همین گرمیا. دمی گرمیا چکر مزه میکنه. بیان میله ها. یعنی مرا خو میبینین دوستای عزیز که من سیتکر پوشیدم در اصل باید مرا میگفتن تو کجا میری امروز سیتکر گفتم پغمان که میری دو درک به دولسوالی سرد است. باز من یک ذره خود دوست دارم. دیگه همینجا وطندارا زیاد آمده میرن هر طرف میبینیم که یا چطور هستن. تشکر از خودت. خیر بینید. بخیر باشین. سلام عرض ادب وطندارا چطور هستین؟ خوب هستی بخیر. چطور هستی؟ سلام علیکم. خوب هستی بخیر سلامت. چطور هستی لالا جان؟ خوب هستی بخیر. این وطندارا نه آمدن دیگه اینجا دور بر ما. سلام. دو شب میشه می چکر آماده می دلمانو میشه بریم. یک جای بودیم که پای ما رو مکمل یخ زده بود. چشمه از اتاکه است. حوض آبوزی داره مکمل یک جای تفریح بسیار عالی. آفرین. متاسفانه که بعض کارها از دیگه بعض چی مامانی از دیگه. خود دیگه باز یک قیود هم هست فکر کنم. شب نمیمانن زیادی چیز. نه باز حساب چی است یا سرا یا بند است فعلا. فقط مردار در چکر میمونن بس خلاص. بسیار خوب. خدا که برادر میشه برات یا چطور؟ این کس نواسته کاکا مسجد شهرک ملاحظت میشینه. باز دین رو زنگ زد گفت میایم چکر میریم پیش یک بچه خاله. از پغمان هستی خودتون؟ بله ما از پغمان هستیم. ما از پغمان هستیم. از بالا نزدیک بیشک به خدا در هستی دیگه. نزدیک در هستیم دیگه. 1.5 ساعت از دره پایینتر هستیم. باشه اونجا نزدیک در رفتیم پیش بچه خاله نواسته همه میشن. باز همون شب شیشم بسیار خوب تیر شد. بسیار لذت بردیم. لذت بردیم دیگه. شما همین مهمانایی که میاد هدیه پذیرایی میکنه مثل ما رواره. بیا که ما ببریم چی خدمت چی امر فقط داغ است حوض است گلاس است هر چیز کار بود کار خدمت میرن و بازی میکنن. تشکر. هموطنای عزیز مردم پغمان با واقعیت مطالعه کنین همیشه هر مردم ما عزت و قدر بله. ببخشید گفتم ما مردم کس مهماندار هستیم. مهمان نواز هستیم. هر کس که بیاید ما در خدمت هستیم که پغمان است کلش جای میله است جای تفریح است. مهمان نواز است خب باز مردم پغمان زیادتر یک ذره زیادتر همو مهمان خود داره. مهمان دوست خداست. دوست خداست. دوستایی که زیاد کامنت کرده بودین برای ما شخصا که بیا طرف ولسوالی استالف و ما شروع کردیم آمدیم غرب کابل. اینا میبینین که مهمان نوازی هموطنای ما هیچ ما هم نمیشناسن میگن بیاین در باغ بریم و ان شاء الله یک روز مهمان شما خواهیم بود. گلاس بخورین و بازی هر کاری که میکنیم ما در خدمت هستیم. قربانتان لطف کردین. پیام باشد کامرا در اختیار شماست. والا پیام مایی از با جوانا که دیگه از این عمل باب دری کنن 5 وقت نماز خود با جماعت بخونن. بسیار خوب. دیگه تقوا کنن. بخیر. کارهای خراب نکنن. تایت باشن امت مست باشن. خدا یاره. اگه دیگه نه خشته شدن باز امت عذاب وجدان میکشن امت قاری خو نیستی. والا هستم یکش تشتونیم سپاره رفت کردم. خدا قاری بود. دیدین نه خدا یاره. تشکر از خودت پیام داشته باشی. پیام دارم که هموطنای ما همیشه خوش باشن، آرام باشن، در چکر باشن. یک روز جمعه است یک وقت کار نکنین روز جمعه را. فقط به تفریح کنید. ما کل کار از دیروز که علاقه اومدیم فقط به تفریح. نوش جانت. خوش و خیر باش. نماز جمعه رو بخونن که مثال نماز جمعه غریبه است. دین از مردخانه میگن بر جمعه کار میگنی کار کن.
گفتم جمعه که یک لگام بتم کار نمیکنم به خاطر که برم نماز جمعه. نماز باید نماز ادا ما شما مثال چیز نداریم که بریم حج بریم. تو این نماز جمعه غریب است. حج غریب است. تشکر از اردیتان. خوشحال شدم. بخیر باشین. تشکر قربانتان. بخیر باشین. ما میریم دیگه طرف بازار. هم تو صفت جان همراه ما بیا بخیر که بریم بخیر طرف بازار. دوستای عزیز دیگه ما آمدیم اینجا در این باغ در خود مرکز ولسوالی است. اینجا یک حاجی صاحب هست. سلام علیکم حاجی صاحب. و علیکم السلام. چه خوب هستی؟ خوش آمدید. خوب هستی؟ جانتان جور است. بخیر هستی؟ خوب هستی؟ بخیر باشی حاجی صاحب. حاجی صاحب یک معرفی کوتاه اگه به دوستا داشته باشی اسمتان؟ اسم سید ضیاءالدین. حاجی صاحب ضیاءالدین در کنارم است. حاجی صاحب ما هم در پهلویت بشینیم اجازه است؟ یا بیشی خدا. آها دیگه دوستای عزیز در خود مرکز ولسوالی هستیم نه حاجی صاحب؟ بله آقا دیگه ما اینجا هستیم. بسیار خوب. حاجی صاحب آمدیم خود ولسوالی است. دیگه حاجی صاحب در رابطه با همین پغمان برای ما یک کمی معلومات بده. از کجا شروع میشه تا کجا است؟ در راهش چه نام داره؟ پغمان خو ولسوالی پغمان از اون کمپانی که شروع میشه تا به دره پغمان. خاصه اون دره رو که می‌بینیم دره پغمان. آها تام دره است. دیگه نمیول خودش ولسوالی پغمان است که اینو دروازه طاق ظفر میگن. یک تاریخی است در زمان امان الله خان جور شده. بسیار خوب. و اینی پارک هم در زمان جور شده که دیوال میوال چیز نداشت. بسیار خوب. بازی در زمان داوود خان جور شده. این پارک در زمان داوود خان جور شده. پارک در زمان داوود خان جور شده. خوب این پارک هم تو چیز هم است، سرسبز هم است حاجی صاحب. هم می تو استاندارد هم جور شده. همین چوکیایش و همین گل و گلکاری و ففاره و اتاق ظفر و دیگه اتاق بزرگ اردوش ظفر نام داره. این خورد از شیر دروازه میگن. این شیر دروازه اتاق ظفر هم دروازه کلان است. او کلان اتاق ظفر است. چون من همین ناما را دوستای عزیز بعدا اشتباه اینا رو خیر ببین حاجی صاحب زیا که گفتیش دروازه شیر یاد میشه و دیگه شیر به نام شیر دروازه است. یک شیر هم داشت از دان شیر او می اومد نل داشت. دیگه انقلاب اومد. انقلاب که شد که انقلاب شد کل چیزا دیگه خراب شد. حاجی صاحب همین یک دره است پغمان دیگه یا نامش مختلفه؟ دره خو همین یک دره پغمان همین دره است. و یک دره به نام دره پشایی یاد میشه اون طرف است. یک دره به نام دره زرگر یاد میشه اون طرف است. بسیار خوب بسیار خوب. خیر ببینی حاجی صاحب خیر. خود درای کلان هم باشه. خوب است همین دره پغمان همین روبروی همین خوب کلان در است. دره پشایان که خوب است. دره زرگر هم خوب است. یکی دره این حاجی صاحب هم دی پالی ما دره چپ هم است میگن. دره راست است اسمش دره چپ است. یعنی دره چپ و راست. دمی دره. بسیار خوب حاجی صاحب. میماندار هم میباشه شما؟ بسیار زیاد میمانم میاد. دمی روزای جمعه خود بیخی جای دم پنیزده داره. شما هم دیگه به نام میمان نواز مشهور هستن. یعنی مردم پغمان حاجی صاحب میگن میمان نواز هستن. ولی هست. بله چطور نیست مردم پغمان یگانه که منشور است. بله پغمان نامش منشور است. پغمان مرداش منشور بود. کل چیز مگم مردم پغمان یک در دراسی انقلاب در چی شد پریشان شد چی شد. اگه نیم مردم پغمان در کل دنیا تا فرادای بغلان و خانوات و کجا قندار هرات همش نامش در کل جای چیز بود. بله مشهور است. با غیور مردم با ایمان با جان. بله مجاهد پرور هستن واقعا. خودش مجاهد بود. پغمان همش مجاهد بود. یک شهید که در وقت جهاد یک شهیدی که پغمان داده
هیچ ولایتان نتونسته و همه خدا هم قبول کنه. خدا قبول کنه. بخیر باشی حاجی صاحب. شکر که امروز ما صحبت کردی، شکر که جور هستین. بخیر باشی حاجی صاحب. قربانتان. دیگه ما دیگه میمان هستیم، این تو میریم دیگه دره دیگه یک چکر. بره پیش رویتان خوب چاشتک پیش می باشیم. من یک جان سپاس حاجی صاحب. پیشم باشه. قربانت حاجی صاحب. شکر که جور هستین. خداوند سپردیم تا پیش راه سفرتان. بخیر باشی حاجی صاحب. تشکر. وقتتان خوش. دوستا دیگه ما میبرایم از این باغ بیرون، دور باغ بریم که بازار از بازار ببینیم. با ما همراه باشین. دوستای عزیز دیگه قسمی که میبینین بازار جمع جوش است. امروز روز جمعه است، همه هموطنای ما میاین و طرف پغمان. یک چیز جالب است اینمی جگه که اینمی هموطن ما شور میته، نمیفهمم میشی چی از این نامش؟ دوغ، ماشین دوغ. آفرین، ماشین دوغ. فکر کنم در قدیما سلام علیکم. خوب هستی جان و جورت؟ بخیر هستی؟ بخیر هستی، همگی خوب است. تشکر. خوب است. اسمتان؟ احمد وسیم وطن دوست. احمد وسیم وطن دوست. وطندار خوب هستی؟ از پغمان هستی؟ این پغمان شریفان. از پغمان شریف است. باش دیگه ما هم دمی کنار وسیم جان بشینیم. خوب هستین دیگه. شکر وسیم جان. چی بنازم براتون؟ اول گلاس میخوره یا دوغ میخوره؟ چی میخوره؟ والا امی گرمی است. و گلاس دوغ میخوره؟ نه دوغ خیر از باز میگیریم وسیم جان. یک دفعه اول قصه کنیم در رابطه بینمی. یک وقت فکر کنم در سمت شمال وطندارای عزیز این خیچه میگفتن. خیچه میگن چی میگن که با اون مسکن میتن، نه؟ از پوست حیوان جور میشه. بله بله. خیچه میگن، شما چی میگین؟ نه با ما با نام جک گلی میگیم میشه. آفرین، جک گلی میگن. دنیا پیشرفت کرده، ماشینش برآمده. باز زیادتر کسا از ماشین کلاشی میزنن، نو میخرن در خانه، هم از کش زود میکشه و هم ماس زود پاش میکنن. با قرآن وسیم چقدر تگره است. تو جور همی کار نباشی؟ نه والا داشتیم، یک باز دیدیم که نتیجه نمیده. باز ماشین چون بوی میگیره دیگه باز نمیتونیم که ما وسیم جان خوب گرمی است و میماندار شما مردم هستی، از پغمان هستی دیگه. ما همون از خاطر میمان دوستی مردم پغمان در چینل یوتیوب ما هم اگه میگن که برین استالف، برین پغمان، برین برای وطن به ما نشان بتین. والا زیادتر چی میگن نشه همی مردمای شما مردم میای زیادتر همیشه مصاحبه پر میکنن. ماشین دوغ امرای میشه زیادتر در فیسبوک های مشهور هستی دیگه. مردم پغمان بسیار مشهور شده. یک گلاس مربطی، یک گلاس صفجانه کمی دوغ پغمان بخوریم وطندارا. شما دیگه دورم که هستین از اینجا دیگه من طعم و مزهش براتون میگم. صفت چطور؟ واسیم جان میدان میشه رفیق، این گلاس ها رو برش برنامه کردیم. بسیار خوب، راست میگی. شیشه ای میدان میشه بعض وطندارا از دستشان مفته دیگه. واسیم این آدمی وطنی دیگه مسکو بسیار بالا دیگه. این با خلیفه خان محمد میگن، ماس خلیفه خان محمد است. ماس خلیفه خیر است. صفت جان همونجا باشه، بازو بعدن میخوره. وطندارای عزیز وسیم جان همینجا نزدیک بیا. صفت جان پیش بیا ببینین که اینمی هم گلیس. بله بله هم گلیس تکاس او نتیجه نداد، مشکنه زود. یک دو بار سه بار که استفاده کردیم مشکنه دیگه. لالا حسیب ما همیشه بیادر خاصالله باشد. خیلی من این دوغ یک تست کنم وطندارا ما دیگه ببخشی وسیم جان. یک مزهش برای شما بگویم، باز همراه دوست ما هستیم. جیلانی هم که همسایه ما شده. جیلانی سلام وطندارم، یک سلام از طرف ما. خوب هستین؟ بخیر هستین؟ والا این نام داره دوغ وسیم. خوب هستین دیگه. بشین لالا. تشکر. واقعا مزه میته. بازی گلاس چند واسیم جان؟ مشکل با کسی که میخوره پیسهش نیست، کسی که میبره پیسهش است. پیسهش خودش پیسه نداره، بردش پیسه. همو بردش چنده؟ بردش باز یک رقم داریم 20 تا یک رقمش 50. خب صحیح فکر کنم باز بوتلاش ما میخریم تا میشویم پاک میکنیم. ان شاء الله که برش برنامه میگیریم. البته نمیشه که مثلا حتما ایره ما تا آخر میخورم، اما همی وطندار مصروف همی دوغ دادن از ببینیم که چی میگه. حسیب جان سلام.
چطور هستی؟ خوب هستی لالا؟ بخیر هستی؟ ما هم یک چرخ بتم؟ اجازه وسیم؟ بیاده او نام خدا ای بیخی آدمی جنلیترهای سابقه واره تو اندلکیست خواه بسیار خوب همین دوغه که ما خوردیم همه قسم جور میشه وطندارای عزیز دیگه ببینیم دوست ما بازش میکنه بیاین تان بیا اوه نام خدا بسم الله مسکر هم میبینین وطندارای عزیز صفت جان اگر نمیشه بیا بالا کسی از چند میخورن کسی از همه تعادی میخورن نام خدا وسیم جان در کسب و کار برکت دیگه این بسیار خوب شد شکر چه قرارت چند دانه از بشکا جور میکنی؟ ما والا یک 18 کیلو را انشالله 2 ساعت به حساب میشه 8 کیلویی نام خدا ما جور میکنم والا بیشکت است موفق باشی دیگه سلامت باشیم بیادر بخیر تشکر اونجا یک آلو سوا مربوط وسیم میشه؟ بله کیلو چند است؟ او به نظرم 1.5 ساعت والا شالو هم از دوستا شالو را میبینیم میپرسیم با وطندارا هستیم دیگه وسیم جان بازار گیر و بار از مشتری های تا مزاحم نباشیم من میگم خودت مزاحم نیستی مشتری ها خب این شالو از خود باغ پغمان است؟ باغ پغمان است به نام از می پغمان است به نام یک نفر از به ما میاره کاکا شاغا میگنش کاکا شاغا شاغا والا یک رفیق ما از پغمان است هر جای هستی سلام برات انشالله خوب باشی او هم از پغمان است از پغمان است از می بالا سر است خب نمیشه ورودم دلش بچه رو زن بده خیلی خوش است خیلی طبیعتی سی یا چندی میاد؟ گپ نیست دیگه یار ما خریدیم 8.5 زد یار خریدیم 700 بازینی سودا میکنیم 130 120 بازینیش سودا میکنیم میکنیم تشکر وسیم جان خداوند خیرت بده وسیم جان وسیم جان هستم ما اینجا میریم با دوستای دیگه هم برمیگردیم و صفت هم بیا دیگه دوغه بخوریم نه دوغه میخوریم باز میریم با ما همراه باشین آزان افغانستان دادی روزی نگردی خیلی دوستا من خواستم از پیش وسیم جان برم دوغه مزه داد دیگه دوغه که نخوری بازه دره دیگه مزه اینجا وطندارای دیگه هم آمدن در کنار ما بیاین نزدیک بیاین سلام علیکم برادر خوب هستین بخیر صحتمند خوش آمدید خوش باشی اسمتان صدیق جان سلام علیکم بیادر خوب هستین بخیر هستین سلامت اسمتان فردین پغمان فردین پغمان سلام اسم ما حبیب رحمان است از ولایت پغمان دیگه این سه تا رفیقا هستن حرفش همون تو به قول خود جوانا طبیعتی هستن چطور هستی دو؟ والا خب دوغ از نام خدا ما کمی هر روز از کابل میاییم روزای جمعه پیش از بیادر 1 کیلو دوغ میخوریم صدیق تبلیغ میکند تو چطور؟ والا بچه دفعه اولا خورده چی بردارم؟ چی میگی؟ والا همین مردم پغمان با واقعیت میگن میمان نواز هستن و همه میبینم با خدا بازار بسیار جمع جوشی داره شما از کابل از مرکز آمدی یا در ولسوالی خانه داره؟ خانه ما میجا هستک در اوجا کاروبار ما هموجا از خانه باز اوجا گرفتیم هموجا هستیم اصل خانه ایجا هستک بسیار خوب خودت دیگه همیشه هستی چون پغمان از نیمی منطقه از دیگه فامیلی باز دیگه کاروبار بود فامیلی یا فقط صدای تا بکنید بخیر باشی پغمانی تا در پلی ما هست اما اول پغمان فریدون پغمان هستم فردین پغمان ببخشید خودت دیگه همو اول از در ولایت خیزدی نه از ولایت کابل از پغمان بخیر باشی از دیگه چیز خدمت باشه از ما خود ما تشکر دره اندیولا شده قدیما میریم دره میشینیم 1-4 تا اندیوال خود طبیعت حتما میاییم همراه همو تو ما هم روان هستیم همین ولسوالی گرم است حتما دره میبینیم یکی دیگره شکر که سلامت هستیم صدیق جان خوش بگذره حتما میاییم میلاد فریدون جان فردین بود فریدون همین نام ما فریدون فردین همین بچه خاله سلام به تو هم برسه که این نام تو را همراه دوست ما اشتباه میکنم بخیر باشین خوش شدیم با ما همراه باشین که بریم بازار چی گپ است یک چیز که پایفی امی وسیم یادمون نره وسیم جان ما نخیر چند خوردن یا نه باید میمون نوازی وسیم پایفی خودم رو بگی
به خدا آگاه نه بازم خفه میشم. نه از یارم ما برو پانایتون به خدا سعی. نه کواسیم به خدا خفه میشیم. بیان فکر کنین سیدی جان دو تا بود. بیاد آغوش اسلام. قربانتان مهمان نوازی وسیم جان. بخیر باشین. تشکر. ما دیگه با ما سعی کنیم. ان شاء الله فردا بعد از ظهر میبینین. دوستم مگم روی کنید. حتما واتساپ ما براتون بگیرم. پس میایم بعد از بازار. بخیر باشین. خداحافظ صدیق جان. خداحافظتان. بخیر باشین. دوستا دیگه صفت جان بازار رو بگیر دیگه ببین که اینا میوه است و همه چیز. این وسایل دو هر جای از صفت میبینی؟ همی بازار گوشت این پغمان یک پرسان نکنین تو بیا که بریم این قصابی هم یک داخل شویم ببینیم این مردم چقدر از اینجا قیمت است یا داخل کابل قیمت است. سلام علیکم. چطور هستی؟ خوب هستی؟ بخیر هستی؟ صفت جان بیا داخل دیگه همو تو. خوب هستی؟ بخیر باشی سلامت. اسمتون؟ قاری حسیب الله. ای ماشاءالله قاری صاحب حسیب الله در پهلوی مد. قاری صاحب فکر کنم دکان از خودتان. بله. قاری صاحب ما بازار دیگه ما تو میگردیم میبینیم شما میماندار هم هستین. بله. این دره دیگه بسیار چیز است مشهور است. بله. اینجا چطور است گوشت؟ قیمتش کیلو چند است؟ اینجا قیمت تر است. نرخ ما داده 470 روپیه. خب باز ما از خاطر مشتری 450 روپیه میتونیم. ای نام خدا سعی کنه 20 روپیه از خودشون کم میکنن. خیر ببینیم. خیر ببینیم. قاری صاحب تا درباره این بگو که این مردم میان خودشون بعضی ما صفت دیگه میریم ببینیم که مردم دیگه قاصد فکر کنم همیشه میکنن. جانا کسشون میاره کسشون دو طلا پخته میکنه. قاری صاحب خیر ببینی بخیر باشی. اینجا یک دوست دیگه ما خراشش است همکارت است. بچه کاکای است. خواه میمانت است. نمیای همیشه کاکای من پیش است. خواه خوب هستی لالا تو هم بخیر باشی. قاری صاحب یک جان سپاس شکر که سلامت هستی. صفت جان بریم دیگه طرف بیرونا. تشکر قاری صاحب بخیر باشی. سپاسگزار بخیر باشی. دیگه دوستای عزیز مین آمدیم نام خدا گوشتار هم میبینین که دیگه هم مالی است دیگه کلش مالی فکر کنم اینجا. چطور هستی؟ سلام علیکم. چرا فرار میکنی؟ اینی بچه که من از پیش من فرار کرد. خیر بریم بیا که ماست فروشی ها بریم یکم ببینیم که ماست اینجا زیاد دره از ماست ها چه رقم است. میبینی وطندار ما باز هم رقم چیز میزنه دوخ جور میکنن. بریم اون طرف سرک تو جان. سلام وطندار چطور هستی؟ خوب هستی؟ بخیر هستی؟ جان و جور است؟ اسمتان؟ فوادشاه. فوادشاه بیادر. خودت دی گاز است یا کمی دکان مربوطه تو؟ کلش از خودم. ماشاءالله. این استاد فواد جان خوب هستین؟ بخیر هستی فواد جان؟ یک دفعه ببینیم چی چیزا دارین داخل. ما دیگه همین تو آمدیم. بخیر باشی. پنیر است که صفت جان پنیر هم بگی. پنیر خودتان جور میکنین؟ نه پنیر کوچا برام میارم. خب در پغمان کوچی است؟ نه در از این پغمان است من در قریاز است. یا دراز. فکر کنم در پشه‌ای تو. در پشه‌ای اینا میاره که تو تسکیل اینا میارن. سلام علیکم وطندار خوب هستی؟ بخیر حتما این وطندار ما بر اینا میارد. خب فواد جان کیلو چند است؟ این کیلو 180 روپیه میتیم. قیمت نمیدی؟ نه دیگه یک 20 روپیه میمونه. سر 12 نیم سر روپیه میگیره. بسیار خوب. ماس اندارین چطور است؟ لبنیات است یا خوراک فروشی؟ کل چیز از این میستنگ هم بگو اینجا فروخته میشن. ماشاءالله برادرتان هستن یک خبر است. باش بیا که بریم داخل. سلام علیکم. چطور هستی؟ خوب هستی وطندار جان و جور است؟ بخیر هستی؟ زنده باشی. تربوز چند شده؟ تربوز 100 روپیه. 100 روپیه با خدا قیمت میدی. تربوزای درجه اول است فهمید. خیلی باش که قبلگار هم ببینیم که همینجا هست در کنار شما کار میکنه. سلام عرض ادب. سلام علیکم. صبح بخیر. جور است؟ بخیر است. خیر است. خوبه. جانتان جور است؟ بخیر است. خیریت است. اسم مبارک؟ سکندرشاه محبوبی. استاد سکندرشاه محبوبی پدر بزرگوار فواد جانشان هستن اینجا. بله. چطور از بازارا؟ خوب است. شکر از خدا را شکر. سال دیگه
اگر هست نیست ملک ماست مجبور هستیم به این قسم بسازیم دیگه. میمون نواز هم هست شما؟ میماندار؟ میماندار هستیم. میمانا جیبایشون خالی سون. چی میگی؟ یک ذره کار ملت یک ذره کار کنین که جیبای کار کنین کار کنن که کار باشه. استاد سکندر شایشان هم خالی میکنن. از ما هم خالی میکنن. نکنه. یک ذره کار بار باشه خوب است. شکر است. بخیر باشید. مزاحم کار بارتان نمیشیم. خدا اجر بده سلامت باشید. شکر که جور هستی. قربانتان. بخیر باشین. محبوبی صاحب تشکر. دیگه این بازار جمع جور شد. صفجان اونم تو بگیرن فکر که مردم جمع شده روان است. دیگه ما برایم که ببینیم این دکاندارا و مردم دیگه چه رقم است وضعیت ها از چه قرار است. تشکر فواد جان بخیر باشین. قربانت. تشکر ممنون. بخیر باشی فواد جان. تشکر. با ما همراه باشین دیگه دوستکا بیاین دیگه. سلام و عرض ادب وطندار گل. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. جور هستی برادر؟ شکر بخیر هستی سلامت هستی ماشاءالله سرت گیر و بار بود. ما وقت زیاد نمیگیریم. صفت جان یک معرفی کوتاه داشته باش. محمد قاسم از الوسوالی بازار پغمان. ای ماشاءالله همین تو پر انرژی است. وقت ما رو هم زیاد نگیری ها؟ بله 100% وقت دکانداری ساعت روز جمعه است. مشتری‌ها در نوبت ساده است. بله یعنی مشتری‌ها کلش مربوط خودت. بله یا کلش مشتریای خودم از کابل میان از سودا خریدن. ترکاری چطور است؟ ترکاری خوب میشه سودا میشه. دادا مصاحبه میکنه. وقت مصاحبه است وقت ما رو نگیرین. یک لحظه صبر داشته باشین. این ترکاری از خود پغمان ترکاری نه از خود مارکت میاریم. یک ترکاری کابل بای است. خب بسیار خوب. خداوند خیرت بده. وقتت نمیگیریم که نفرا بیخی. فعلا دیگه میوه ما گلاس است. گلاس آلبالی چیزا پخته شده. در خدمتتون. اون گلاس اصل گلاس وطنی است. اون گلاس سیاه که از گلاس زراعتی است کشت پغمان است. و بعد گلاس انرژی کرباو است. چی میگی؟ بزنی رو میفهمی که چی خوردیم. خدایا تن فکرتون باشه. اول من لهجه استالفی آوری بود دلم بگم شاید از استالف. بابایم از استالف از پدرم از پغمان. خدایا خیلی ممنونم. بخیر باشی. تشکر. همه قسم شاد باشه دکاندارای عزیز ما بسیار خوب است. پر انرژی وقتش نمیگیریم. بخیر باشین. تشکر از شما. دیگه اینجا بازار گیر و بار است. بیا صفت جان که بریم که با کجاها سرد ما میرسد کجاها میریم دیگه وطندارا اینجا زیاد است. بیا که بریم این بازار یک دور بزنیم. وطندارای عزیز دیگه عطر اینجا زیاد است و عطارام زیاد. سلام علیکم. و علیکم السلام. ماندنش خوب هستی بخیر؟ سلامت هستی وطندار؟ شکر فضل خداست. اسمتان؟ نور احمد. نور احمد جان در پهلوی ما هست. خودت همین عطرا را ترکیب میکنی یا آماده است به فروش؟ نه آماده است به فروش. آماده است به فروش. بسیار خوب. اینجا من میبینم ماشاءالله زمزم، نرگس، گل لاله و همو بهترین عطر تمپراتور یا امیر سعود. این عطر چی نام داره؟ هود. هینا هود حجاب لیلة الخمیس. ماشاءالله. درباره ای که چطور از بازارها اینجا پغمان یک دره است که مهمان زیاد دارد، سیاحین زیاد میاد، مردم زیاد میاد تفریح. باز کاروبار خوب است؟
شکر فضل خداست. وعده رزق و مرگ خو الله کرده است. دقیقاً. دیگر رزق هر چقدر صبحی در نصیب ما الله نمیشته کرده اول خو خواهد آسان. بله. دیگه اینجا من تازه هوا هم است، میمون است، چکرم است. بسیار خوب. کار بارم الله مهربان است خواه شد. ان شاء الله که میشه. جای اصلی کجاست؟ جای اصلی قلاچه بینیسار. خب از بینیسار هستین خودتان؟ قلاچه از اشت. بسیار خوب بسیار خوب. یک دانه و ما که ترکیب کنی که همین تابستانی باشد هم بوی سرد داشته باشه کدامش است؟ و این بوتلکای خرد چند است؟ قیمتا فرق میکنه؟ جان عموم اشتدی است 2.5 روپیه است. دیگهش 200 روپیه است یا 100 روپیه است. 50 روپیه است. از 50 روپیه که پایین نیست. صفت جان کدام دانه عطر اگر برات چیز کنم میخوایی؟ جان؟ کریواتر است؟ کریواتر دارم ما. خو یک دانه از همون 100 روپیگی به ما جور کو. مرات ما رو نمیکنی خیر است. تو 1 روپیه هم نتی؟ نه بازو تو باز ما نمیبریم دیگه. یک دانه از همون خورترکا جور کو بته به ما و صفت ما نمیخوایم. صفت جان گفت دیگه امو رو بگیریم کریواتر در همون خورترکا جور کو ببینیم. بیننده عزیز ببینین دیگه که چه رقم جور میشه. میگه شاعر میگه مشکان است که خود بوید نان که عطار گوید. همون رقم است که همون عطر میگه همون عطری است که خودش خوشبویی بتنه که یک نفر برش صفت کنه. یک دانگک در مو آدمی چیز جور کن. خیر ببینی. ماشاءالله. این بویش هم کن. واه کریواتر همیست. والا خوب بوی داره. خیر ببینید واش همین جای اصلی که میگن این شارگاهی نمیجا و این قسمت ها باید اطراف زده شود دیگه. خیر ببینی یک دانه یک جور کو. سلام علیکم. چطور هستی؟ والا شکر جور هستی بخیر هستی خوب هستی چولا شکر بخیر هستی سلامت هستی. چطور تو هم عطر میگیری؟ نه ما عطر نمیگیرم. خب آمدی دیگه همینجا ببینی. نامت؟ نام امان الله آمده دیگه که ببینه که عطر این چه رقم جور میشه. این از ما فکر کنم که این ترکیب شد. به ای والا عجبی بوتلکش فرق میکنه. این بوتلش چی رقم است استاد؟ این بوتل موره است و زر شوقی مردم به خود جور کرده. میگه که یک فرش تام تازه شده. خداوند تو را خیر بده. مولوی است. ما والا به پدر ما شیخ است. یک دانه بمون باز بعدا ما جور میکنم میبرم دیگه. نبی علیه السلام فرموده میگم ما را سه چیز بسیار خوشم میاد. یک بیبی یعنی زنای خودم. دوم عطر و خوشبو. بله سوم نماز میگه در چشمایم در نماز یخ میشنی. سنت طریقه است. دقیقاً. خیر ببینید تشکر از خودت. امیر ما میگه بخیر باشین با ما همراه باشین. من هست دوستای عزیز ازدحام هم زیاد است. عامر صاحب اینجا داریم در کنار. سلام علیکم. سلام علیکم برامات خوب است ان شاء الله خیرتی است. بخیر هستین عامر صاحب. اسمتان؟ اسم احمد مسعود. عامر صاحب احمد مسعود مسئول همینجا هستین. وظیفه همینجا هستین. بسیار خوب. عامر صاحب ماشاءالله پغمان خوب میماندار است. بله و مردم محترم زیاد است و میمانان زیاد است. چطور از وضعیت ترافیکی شهرها؟ والا ان شاء الله در بین هفته خو مشکلات ان شاء الله کم است و یک روزهای پنجشنبه و جمعه ازدحام خیلی به حد زیاد است و کوشش خود تا حد آخر میکنیم که میمانا آزرده نشن. خیر ببینید. و تا حد امکان ان شاء الله ما در خدمتشان هستیم و یک تقاضای ما از مردم ما می است که در این بازار پغمان جایش یک ذره خورده است. و به خاطر این سودا و این توقفات به جایی که میکنن این یک ذره مشکل ساز است چرا بیروبار زیاد میشه. غیر از ان شاء الله مشکل نداریم. وظیفه است ان شاء الله با وجه عامر صاحب خداوند شما را خیر بده. اگر امینا نباشن به واقعیت هم که بسیار وضعیت خراب است و همین مردم ما لطفاً پیام عامر صاحب و وطندارای عزیز داشته باشین. لطفاً به جای پارک نکنین. عامر صاحب ما برش توصیه‌اش همین بود که مهمانایی که میایین یک جای گوشه‌تر از این شهرها که این قسم ازدحامات نشه. بخیر باشی عامر صاحب. سلامت باشی. خیلی خوشحال شدیم. به کارتان برسیم. تشکر. دوستای عزیز پیام ترافیک اینجا مسئولیتش دیدین. گفتن هم که باید یک ذره کمی مهمانا
توجه داشته باشن. دیگه با ما همراه باشین. کل بازار گرفته بعد میریم اصل جای ما هم دره. دوستای عزیز، ما جای مشهور پغمان چیزی که مطالعه دارم خوجه صاحب پیر صاحب بلند برش میگن. پیر صاحب بلند است، زیارت 12 امام از خوجه صاحب مسافر ولی و همین چند جای دیگه مشهور داره انشالله. سلام علیکم. و علیکم سلام برادر، خوب هستین؟ صحتمند؟ تشکر. اسمتان؟ اسمم خالد. استاد خالد. خالد جان از پغمان هستی خودت؟ نه من از وردک هستم. همینجا همراه اندیوالا و دوستا آمدیم برای میله. امروز روز جمعه است. سلام. سلام. خوب هستین؟ جان جور هستی؟ سلامت هستین؟ خوب هستم. کی از این دوستا از دیگه؟ بله ها کتمو هم آمده دیگه دوستا هم است که مصروف هستن سودا و چیزا. بسیار خوب. استاد خالد، پغمان جایی است که مهمان نوازی زیاد است. تو خودت این از پکتیا خانه وردک است. خانه کابل است. بسیار خوب. خانه کابل است. دیگه همراه دوستا هم از کابل هستن یا بله از کابل است. بس از این اطراف است خود کابل زندگی میکنن. دیگه کاسر دیگه کل چیز آدم موتر آوردیم جگان سودا میگیریم دیگه میریم میله کردن برای چارت دیگه میکنیم. بسیار کجا را تعیین کردی؟ دره میریم بالا دره. کلگی دوستا دره میگن. دره چی چیز داره؟ دره ترس کم باش خوب یخ است هم خوب سایه است دیگه کلگی همون طرف خوش کرده بسیار منطقی خوب است. بسیار خوب. تشکر استاد خالد. دوستا از اینمونی ان شاء الله میبینیم. بخیر باشین. خوش باشین. دوستای عزیز سلام، چطور هستی؟ خوب هستی؟ بخیر هستی؟ چطور هستی؟ چه کار میکنی تو؟ دکان دارم، فروشگاه بشیر احمد مطمئن. بسیار خوب. بسیار این سوپرمارکت داره وطن دارم. خوب هستی وطن دار؟ جان و جور از من فکر کنم در هتل کار میکنی؟ بله. چه کار میکنی؟ من اینجا همراه سی جی پز ما همکار هستم. سی جی پز همکار است. ما همین استاد کبابی را کار دارم. کل چیز دست اینمی آدم است. سلام علیکم. خوب هستین؟ بخیر هستین؟ سلامت هستین؟ جور هستین ان شاء الله بخیر هستین. اسم مبارک؟ اجمل هستم. استاد اجمل. استاد اجمل بیا که می کورم نزدیک باشیم. گرم است. جان ها گرم است. من گفتم تو سه تکه میپوشی دی گرمی. ما گفتم بیادر این پغمان سرد است. بله. دیگه یک تعداد مسخره که والا تایری تو همین چیز از این سه تکه نمیبروی. بله. من گفتم اینجا سرد است. چطور است هوا؟ هوا بسیار سرد است. هوای بسیار خوبش است. مردم با چکر. ما خود دمی باغ بالا پروان سی هستیم. بله. کباب ما را برآمده باور کن. والا گرمی 35 درجه بود دیروز. بله اونجا گرمی است، بسیار گرمی است. چطور است کاروبار؟ چطور شکر است، خوب است، خدا رو شکر میگذاریم. چه کباب ها داری استاد؟ کباب شامی داریم، کباب تکه داریم، گوشک گوساله است. ماشاءالله ماشاءالله. قابلی است، پلاو است، چوپان کباب است، مراسیجی است. والا کلگی تعریف میکنه. چطور است باز قیمت ها؟ خوب است. خوب است. مالای وطنی است دیگه خود پاک. بله وطنی است جانم. بسیار خوب بسیار خوب. زنده باشید. دیگه میمون هم زیاد میاد، مردم میاد دیگه یکم سفارش ها زیاد داره. جان کباب میبرن، مرغ میبرن، قابلی میبرن، رستوران است. یک تعداد بیخی دیگه کاسه میارن. میارن اونجا دیگه میکنن، کاسه میکنن با طبیعت. خودت چطور است؟ میگم کبابی ها سیر میباشن بخیریم. والا از بوی سیر هستیم ما. چی میگی؟ همه طرف خوبه. موفق باشی استاد، بخیر باشی. بشینه چاش دیگه قربانت. شکر که جور هستین، بخیر باشین. مزاحم کاربار شما نمیشیم. عجب چای هستین، چای میبینی از استاد کبابیست. صفت جان زوم کو دیگه پیش بیا بیادر پیش بیا. عجب چاینکی. دیگه بخیر چای دمو تا یک رنگه که قربانه. تشکر بخیر باش. میریم پیش دیگه. همراه همین دوست ما بیا تو که همین گفت که والا مرغ سیجی را کارش میگه. مرغا چطوری اوی چی میگه فارمی میارن براتون یا شرکتی؟ نه فارمی میارن مرغا. آفرین. چطور از با قیمتش چند است؟ 350 افغانی. والا ارزان میتن خوب است. یک جای 180 رو پسر ما فروخت. او ظالم خدای نخویی کنید 350 گفتی؟ والا 350 خوب قیمت است. بله. چند دانه مرغ سودا میکنی؟ حالا در روزای جمعه تا 60 تا 70 تا فروختیم. در روزای عادی دیگه 20 پیسه دار هستی خیلی. والا. اینجا دیگه شاگرد هستی؟ بله. خوب است. صاحب هتل است؟ خدا راستی یا در جای دلشان در جای شاگرد دیان خدا کل پیسه در پیش توست. بله. چقدر کارمند است این هتل؟ دی کارمند 5 دانه. 5 نفر است. بله. و با کل میمونا رسیده میشه؟ آفرین.
خوب است والا این نام خدا وطندار ما بخیر باشی. سلامت باشی. خوش نمیباشی. تشکر بخیر باشی. دیگه هتل از دیگه نمیجا اما تو پیش میریم بیا دیگه صفات که بریم کجا میرسیم بخیر. خب دوستای عزیز اینجا دیگه یک فاست فود آمازی کراچی هم هستن. سلام علیکم. سلام علیکم برادر. چطور هستی وطندار؟ خوب هستی؟ نام چی؟ نام محمد رفیع. والا استاد رفیع را داریم. استاد رفیع چطور از کاروبار؟ بولانی داری نام خدا؟ چپس داری؟ بولانی هم دارم، چپس هم دارم. بیشک والا بولانی و چپس هست. چطور از بازارا؟ والا شکر خوب است. میماندار هستی از پهلوان هستی؟ چطور است؟ بجز میمانای شخصی هم میان که خانه تان در پغمان هست؟ والا بیا در نام خدا بیربار زیاد است. والا بیربار زیاد آقای عزیزی. همین چپس چه رقم است؟ همین خوراکی میتی چی رقم؟ اجازه است یک دانه بخورم که صفت ما را در بدر که گشنه و تشنه میگردیم. بولانی هم در خدمت تا دوم میخوره اون پیش دانه. تشکر. اینه بیادن. امی خوراکی میتی یا خوراک چند؟ 20 روپیه. خوراک 20 روپیه. بسیار خوب. بولانی چنده؟ 20 روپیه. خانگی؟ 20 روپیه ما. خانگی خودت جور میکنی. بسیار خوب. بخیر باشی، موفق باشی. چیز خدمت. بخیر باشی. تشکر. قربانتان. دیگه اینمی هموطنای ما اینمی تو سعی کنید اینا در موترها کلگی میرن در راه. سلام به همتان. دیگه ما همین تو میریم بریم بالا که ملت ها چی رقم است در چی وضعیت ها سه سنبوسا را میبینید. سلام از خودت هستی؟ یک دفعه ای طرف دیگه مزاحم میشیم یا برو همونجا یک باش می اینجا میرسانم خدا. بیادر خلاص کردی تو؟ نه پخته میکنیم تازه پخته میکنیم دیگه شد. ماشاءالله چندی؟ دانه 5 روپیه. والا نام خدا نفر بیخی فهمیدی دانه 5 روپیه. ما گفتم این خب پر می باشه نه اون روغنش از این معلومه. نه پر بود خلاص شده. بله جای پغمان است. جای پغمان است. با یگام نفر میمون نوازی میکنی؟ حتما چرا نه؟ خدمای سر چشم. قربانت بخیر باشی. صفت اشتیا داری؟ بگی بیادر بگی. تو همراه کامره یک کلا نمیزنی که بفهمم نه یا نداره. انشالله بود برگشتیم میاییم. اگر اشتیاج بود حتما. بخیر باشیم. تشکر. بیادر دیگه اینمی بازار صفت جان که مردم همون بالا روان است کلگی ما هم بریم بالا دیگه. عزیز اینمی صفت دمیزیر دوربین همیجا شارت گرفته وطندار ما. سلام. السلام علیکم و رحمت. های بخیر. چی رقم بود خدا. صفت بیخی یک بوس از ما. اسمتون؟ اسمم احمد زکی. احمد زکی جان مصروف هستی؟ خدا عزت بده دیگه من خدمت برادران شما هستم یادر جان. قربانت. چطور است قربان؟ سلام علیکم. خوب هستین؟ بخیر هستین؟ سلامت؟ خدا رو شکر. هزار باشه. هتل از خودت از یا همیجا هستی؟ الحمدلله. ماشاءالله از خودت. چطور است حال نسوزه؟ الان یه رقصگاه من دردگاه گرفت قریبا بسوزه. نکن او بدر ما. دوستای عزیز میگه ما را دگاب گرفتی. نام چی بود؟ احمد زکی. زکی جان. زکی جان. قیمتای مرغ چند است؟ الان یا قیمتای مرغ 350 روپیه همراه یک دونان داره. چپس داره، ترکوری داره، چنگی داره، ترت داره، لغت داره. ترت و لغت هم داره به خوراک. ترت و لغتش بر صورت تو بیا دیگه صفت بیا تو دعوت بخور. اینجا یگام چیزای دیگه هم هست. یک نفر بگو که متوجهش باشه. بدر جان بیا در نفر سی بیا. تو بیا توی چبلی کباب هست نه؟ عزیز دلا این چبلی کباب میاد. 100 گوش داره، ترکوری باب هست، پیاز، پونجا مرچ خوب مزدار است. یک دانه چپسش هم میخوام. یک ذره خوب نبر برام. نه دیگه یک دانه را اجازه اگر بدی. خدا عزت بده. اجازه دوستا آمده که این چبلی کباب یک چپس هم میخورم. چه کنم؟ خوراک چند است؟
این دیگه خوراکش همراه چپس نان تکوری دو دانه داره 70 میلیون همراه نان 70 بینو 60. خیر ببینی استاد زکیر جانم تشکر که وقت ما دادی. ما میریم یک دره باز در چاش تگشت میاییم ما پیش خودت کسی نگویی؟ نه دیگه بس کسی شکر که جور هستی بخیر باشی. سلام چطور هستی خوب هستی؟ بخیر هستی. چطور از بازار تو؟ مرسی شکر ازم. چند دانه تخم فروختی؟ تا بعد سودا نکردم. هیچ سودا نکردی؟ والا هیچ حساب نکردم. تو باش من سعی کنم که کدام دانه اگر معده داشته باشم برو اینمی دیگه دسلاف. چی گفتی؟ خیر ببین. خداوند همیشه از جای دی آمدی به خاطر این کار؟ آمدیم به خاطر کار. خانه در کجاست؟ خانه در پشت قلاس. این پشت قلاس ده. آفرین موفق باشی. بخیر باشی. دوستای عزیز دیگه گیروبارا زیاد است. مردم میره طرف دره. اینجا مرسیدس نفر پر است. نمیفهمی دوستان. سلام به همگی. خوب هستین بخیر هستین؟ اجازه یک دقیقه یک مصاحبه کنیم. سلام. خوب هستین بخیر. سلام علیکم. خوب هستین بخیر. سلام. سلام به همگی برسه. خسته نباشین. کجا بخیر؟ میریم یک چکر طرف دره. از کجا آمدین؟ از کابل. ای ماشاءالله. آمدن دیگه. کلگی می دره را صفت میکنه. این دره چی داره؟ جای سرد است برای جای تفریح دیگه برای چی کنیم بیکاری دیگه. راست میگی. باز هوا گفتن امروز 35 درجه است. هوا دمی 3-4 روز بسیار شدید گرم شده در کابل خود بسیار گرم. مرا گفتن برشوی برقم است برقم نیست. دیگه میجه میریم. مرا میگن سه تکه پوشیدی. ما گفتم نمی پغمان که دره سرد است. سرد است بله سرد است. دوستا دیگه خواهیم قبول است. اینجا بازار است گرم است بیشتر که برین هوا سرد شده. سرد شده میره. این چیر بچه که دیگه اومد از امروز تفریح. چطور هستی؟ خوب هستم. نامه که چیست؟ محمد امید. امید جانم اومد چکر باور کن. خب دوستا با ما باشین. تشکر ببخشین. وقتتان خوش باشه. صفت جان باش که این دوستا که ما سلام علیکم. کجا فرار میکنی؟ پغمان میریم بخیر. چی میکنی پغمان؟ چکر آمده. چکر آمدی؟ کدی کی آمدی؟ کراغوان که فامیل آمده. آقایشون حالا اگه دیر شود نگوین کجا رویم. نه سودا میریم. از اوشار آمدیم اوشار. بچا اوشار هستیم. اوشار. نه اوشار از بیادری از اوشار آمده. مگر کنم که این صفت یاد خنده میکنه. ای همسایه ماست. چی میگی؟ یعنی اگه همسایه تان هم گیر کردیم صفت جان. بخیر باشین. تفریح خوش داشته باشین. بخیر سلامت باشین. آیدین سلام علیکم. و علیکم. خوب هستی بخیر؟ جان جور است. شکر. ایت تاب خوش معلوم میشی. خوب هستی؟ والا تابم که خوش نباشه دیگه تو وقت نمیشه. گلزار باشی بیادا. بخیر باشی. خودت مهمان هستی یا همینجا خانه است؟ والا خانه خود دشار است خود همه تگان چکر میره دره بخیر. نه دره نه دمیجه خانه مامان است. همینجا دیگه. مالا کلاگی دره روان است ما خود دره میریم. گلزار باشی. بخیر باشین. وقتتان خوش. تشکر. دوستا بیایی که بریم دیگه ما هم دره بریم. صفات دره میریم بخیر. دوستان عزیز موتر روان است دیگه ما میریم بخیر طرف دره بخیر دیگه بچه‌ها کلش طبیعتی است از اینمی آدم شروع میکنیم دیگه ما در اختیار خودت. سلام علیکم. نامم سعید امید. سعید امید جان. از شهر مزار شریف اومدیم دیگه همینجا به طبیعت گفتیم اگه سیسو بگردیم فامید جمعی از دوستای خاص بچه‌ها کلش از خود است سیار سراف. آفرین. سعید امید فامید پالوان. به یعنی من از فامید رشاد آبدره. خودت هم بیادر جمعی از دوستای خاص است دیگه. قربانت بخیر باشی. پالوان که است فامید بسیار یک بچه طبیعتی است فامیلی. طبیعتی. اعلان دیگه ما که این واگذار میکنیم گفتنی وزیر بده دیگه خیلی ببینیم ازم. سلام علیک. جان جور از بیادر بخیر هستی جان جور. یه تو دم راه کردم رستوران برآمدیم ما تو یک سلام علیک کردیم. دوستا دیگه آمد از این یک دونه پنچیر هستی؟ از بازارک است. یک دونه قومای ما هم دارین. از بازارک است دیگه کلش بچهای سنگلاخ است. بسیار خوب.
مزار جانی آمدن؟ ما از مزار آمدیم. خب بسیار خوب. دو تا مهمان مزاری داریم. باز کردیم. چطور هستی؟ نامت؟ سید بهرام از نامه. سید بهرام جان. سید بهرام جان چطور است؟ اونجا گرم است سایغان یا اینجا؟ اونجا گرم است. یک تا ما مهمان دارم از مزار آمده. دیگه او میگه که او بدر شما در کابل گرمی کجاست؟ مزار بیا که 48 درجه است. مزار خیلی گرم است. خیلی گرم است. خب بده همین پنجشیری ما طبیعت این پنجشیری ما شرمنده روی از وطن دارا. جور هستی جان جور. بخیر هستی صحتمند جان جور است. خواه عدی بگو که بیادر چطور هستی؟ والا بخیم تو تای درای 4 و 5. ای نام خدا نام خدا. سلام گفتیم دعوال رو بیادر. دعوال گفتیم. خوب همون تو شاد هستی. چینل یوتیوبر تعقیب میکنی؟ همه کل چیز تعقیب میکنیم ما و سید حامد همه کل چیز هستیم. چینل یوتیوب فامیل همه کل چیز هستیم. سخا بچه کاکای است. حاجی سخا. حاجی سخا؟ حاجی سخا بچه کاکای است. بچه کاکای است. باش. اید نمه حاجی سخا که از موتر اعلام میکنه ما که هستیم تیلر اعلام میکنه. ما کلی ما موتر کلان داریم. درست. در لاین کابل مزار هستیم 580 70000 60000 50000 دلار. 580 صفر کیلومتر. حالا که می بود چقدر خوب بود. حالا که اینجا جایش قید است باز خیره در چی بیاین در سر کوتل موتر فروشی 5 ستاره ما در خدمتتان هستم. حتما یک دفعه یادداشت داشته باش بریم یک دفعه 5 ستاره کوتل هم یک چکر این بچه‌ام که از کاپیساس همین تو اندوالی که از مزار اومده. خدا یارت بچهای مزار تایید هستن. مزار که اومدی فهمیدی فقط شماره ما میدم. در سر قلبت خالکوبی که از یادت نره فقط زنگ ده دیگه. دویت کار است. در مزار ما در مزار چندین بار رفتیم دوستای عزیز. بچهای مزار بسیار کاکا بچه هستن. خصوص کود برگ ما رفتیم بچهای کود برگ. علی جان سلام برات برسد. همیجا سیدای مزار است و بچگک بسیار بچه تایید است. خیلی خدمت ها را کردم. خیر ببینم بچهای انشالله که حتما بیایم این دفعه میاییم خدمت. سر چشمای ما جایت از جوان. دیگه بخیر باشه. اینال اینجا بیادرجان شهر نیستی که محرم است اگه نه اجمل سنگری اینجا در خدمت بود. خدا یارت. بسیار که بسیار یک بچه راست بسیار گپ نمیزنه جنتی است. جنتی. اینا آوردیم که داوز آوازی کنه آوازش یک ذره کم شود. خیر میریم تا موتر استاد شود شما هم تصویرها را ببینین. صفحه جان از اینجا گرفته باز پایین شدیم. این بچه ها طبیعت ما هم در اونجا باز همراه مردم هستیم. با ما همراه باشیم. دوستای عزیز دوباره سلام مجدد. امید خوب باشین. ما دیگه آمدیم دیگه داخل دره شدیم و در آغاز دره که هست رستورانت هاست و همی هتل هاست بسیار مفشن چیزی که شما امروز مشاهده میکنید. دیگه همه هموطن ها میاین دیگه اینجا. دیگه امروز ما میتو آمدیم ببینیم اینجا کسی اگر باشه همراهشان صحبت داشته باشیم دیگه چه خبرها چه رقم از بازارها چه رقم باش. اینجا یک وطندار آمد. اگر سلام علیکم سعید خوب هستین بخیر سلامت. نامتان چی است؟ عبدالعادی. عبدالعادی جان. عبدالعادی جان هست. اینا با دوستات فکر کنم. بله. چند نفر آمدین؟ واسه یک 12 نفر هستیم. ماشاءالله یک 12 نفر آمده. خب امو جمعیت امون میستشتی نمگی. بله. بریم خیامو طرف بریم. ما تو که دوستای دیگه آمدن دور اشاره دارن ببینیم چه خبراست چه سخناست. دوستا بیاین که دوستا اینجا 6 تا نشستن ببینیم کیا هستن چه خبراست از کجا آمدن دیگه. وطندارا اینجا زیاد هستن. سلام به همه دیگه. خوب هستین؟ چطور هستی؟ خوب هستین؟ بخیر هستین؟ سلامت هستین؟ شما خوب هستین؟ شما خوب هستین؟ بخیر هستین؟ سلامت؟ خوب هستین؟ بخیر هستین؟ شما خوب هستین؟ ما دیگه می طرف بشینم صفت جان که وسط کلگی باشه دیگه. صفت جان همکاری کنه همراه ما که دوستا را ببینیم از کجا چطور طبیعت نام خدا فکر کنم. همه با هم قوم و خویش هستین یا دوست؟ بله همه با هم قوم و خویش دوست برادر کل چیز دیگه. دوست برادر کل چیز. هم دوست هم رفیق هم برادر. بله. یک معرفی اگر کوتاه داشته باشی خودت. خودم صفت الله هستم بیادر قند از ولایت بلخ ولسوالی خل. خدا رسی امروز هر بلخ همراه بلخیا زیاد سر خوردیم. ما بلخ رفتیم مزار جان جای بسیار دیدنی است. حتما برای ما یک ایمیل هم آمد که بیا مزار ولی ما حتما فرصت چه میرسم خدمتتان.
و شما هم که میخواین جای دیدنی را ببینین، خارج از کشور هستین، دق هستین، فقط در کامنت بنویسین، حتما کامنت هایتان را جواب خواهیم داد و در خدمت شما می باشیم. چطور از بلخ میگن بسیار گرم است؟ والا لالایقان بلخ که بسیار گرم است دیگه. بلخ ما را شهر پکه و پوستین میگن. والا در گرمی که میشه همون تو گرم است. بله اکل که ما که هستیم از بلخ هستیم. ولایت ما بلخ است البته، ولسوالی ما خلم. به نام تنگی تاشقرغان گفته جای را شنیدین؟ یک رقم خیش برآمدن. ما خیشی داریم قدیم مردم های تاشقرغانی. بیشک والا ما کل ما که هستیم دیگه تاشقرغانی است. بسیار خوب بسیار خوب. دیگه تاشقرغانی هم اگه تاشقرغانی است. از مزار آمدین یا همیشه بودین؟ خانه اینجا است؟ همیشه هستیم، کاروبار همیشه است، خانه که است تاشقرغان است. چه کاروبار میکنید؟ کاروبار شغل آزاد از ولایت. دکانا دیگه. دکانا و کارخانه و مت چیزا هست. بسیار خوب است بسیار خوب. وطندارا ما از صفت جان مایی که دیگر هم میخوایم، چون مایی که بتم به دوستکا پیامای همه گیره بشنویم. صفت جان امور یک لطف بکو، مایی که دوم هم برای ما برسان. با ما باشین، کامنت ها یادتان نره. دوستای عزیز، چون بچه ها مهمان هستیم اینجا، اینا حالا خواستن بیاین یک دقیقه با اینا ماند است. ما میریم بالاها هم مردم های دیگه هم که آمدن اونا هم مصاحبه میکنیم. همین دوستا را یک سلام و کلامشان هم میشنویم. از خودت شروع میکنم. ولی سلام گفتنی خاصی نداریم دیگه. ما چطور است هوا اینجا؟ هوا دیگه بسیار خوبه، جای چکر، جای تفریح، طبیعت. هم تو خواستیم روز ما چکر داریم، چکر بسیار خوب بسیار خوب. دوست ما را بده، نامه چی است؟ مجتبی هستم. مجتبی، یک بچه خالم مجتبی مزاری. مجتبی تو خود ترکیه هستی دیگه، سلام براتون برسه. خب مجتبی جان چطور است؟ والا طبیعت است دیگه، معیشت است، هر کس میاد طبیعت میآید. آفرین، طبیعت است. بته بابا به می دوست دیگه ما. نام خودت؟ نام جواد. جواد جان، جواد یک رفیق ما است دیگه، او هم اینال گله خواد بکنه. جواد دیگه من نمیشه همگی نام بگیرم، رفیقای خودم سلام برای کلتان. جواد جان چطور است فضای پغمان؟ فضایش دیگه بسیار تایید است تو. بسیار خوب بسیار خوب. خوب است. با دوست دیگه ما بته، نام خودت؟ اسم ثناءالله. ثناءالله جان چطور هستی؟ فکر کنم چای صبح هم نخوردی، مایک هم دور گرفتی. چای صبح نخوردی. خواهی کمی خیمای که پیش بگی که صدای تین تو بشیمه باشه. چطور است؟ ما خواهلا این بچه خالا آمده از مزار میگه خدا راستی که ما خونجا یک گرم است، اینجا شما میگه گرم، کو گرم؟ میخ اینجا هوا سرد، تاشقرغان مزار شریف گرم است. همین دوست دیگه ما را هم بته خیلی بانت موتر والا یک امتحان بکنه او مزاری ها یک دانه عکس باز بر ما دمی سفر آن کنه. خب خودت نام مبارک؟ نیاز احمد. نیاز احمد. الیاس جان. الیاس چطور است وضعیت طبیعت حال آمدید ساتریا؟ خوب است، بد نیست دیگه. اینجا خوبه یا تاشقرغان؟ والا هر کس وطن خودش خوب است. هر چا تا خپل وطن کشمیر ده. سایز بته خیلی مایی که دیگه الیاس بچهای طرف خود دور کردن، هر چی کردن که از کامرا براین مگم نه. نامه که چی است؟ منصور. منصور جان چطور هستی؟ شکر هستی. تو دیگه متعجزه کشتی یعنی من بی آزار هستم. چطور است؟ میله چی اشتیا داری؟ چی سفارش میتی تو؟ والا رفت لالایم رفت اونجا کدام چیز. لالایت رفت؟ لالایت بود. خیر رفت دیگه لالایش. اینجا زیاد مردم که میاین دوستای و هموطنای عزیز کرایی شنواره زیاد اینجا میخورن دیگه، فکر کنم زیاد کرایی سفارش میتن. تو خوش داری؟ شنواری است. اینه اینا میخوام. بریم بخیر که باز قابلی و کباب. حتما ان شاء الله بخیر میایم. همین قابلی ازبکی مزار زیاد مشهور است. قابلی ازبکی مزار مشهور است. قابلی ازبکی بسیار خوب پخته میشه در اونجا. جایی را به نام شیرپلو میگن، شاید شنیدگی یا دیدگی. نه شنیدم، ما شنیدگی شده. بری نگده تا مزه قابلی را شما بچید. حتما مزار رفتیم یارا در جریان میمانیم بازم چه ببرن. با دوست ما بده بود. خودت نام مبارک؟ صبغت الله. صفت؟ صبغت جان. دور هستیم این طرف دریا صفت، مرا ملامت نکن، خندام نکن. خب این طرف دریا، صدای دریا را شاید بشنوی دیگه. ما قدر صبغت جان تو بگو بیادر چی کار میکنی در کابل؟ شغل آزاد هستیم. شغل آزاد؟ فکر کنم کلتان تجارت باور کنی. نه از این قیافه معلوم است کلش تجارت دکانداری و همون طبیعتی است. شغل ما 6% نکو از آن که است سندشه. ای چه پخته گپی رزد.
آفرین. خب خوشحال شدم صبح جان. بتگم این دوست آخری ما نامتان؟ من محمد آریس. آرس جان. بله. آرس جان خودت هم نان چاشت فکر کنم زیاد بخوری چرا که شیمه میمه نیست دیگه. اینجا اوز آوبازی هم از میری آوبازی ها نه؟ یا میریم بعد از نان که خوردیم. بعد از نان؟ بعد یا پیش از نان میرن که خوب گشنه شدن که بیان یک رقم قابلی دیدن. شما بعد از نان؟ چای صبح خوردگی نیست. والا ما را می نمی صفت نمی صفت مرد در بدر کد از ما هم چای صبح نخوردیم. دوستای عزیز چینل یوتیوب سابسکرایب کنین. ما میریم داخل دره بسیار جای خوبش است، طبیعت هاست، با ما همراه باشین. یک اسب سواری دیگه اینمی اسب پس ما خود چون قدر یادم نداریم دیگه گفتم همین نفره کم باشه قطع ما که حالا چطور است که چیز نشه از پیشم ندوه نگریدم حالا یک وقت مرا گم نکنه صفت یا دیگه کش بگیرمش کش بگیرم نمیره کیلوش بتم میره نه دیگه ما یک ذره چیز هست دیگه برو تو که بریم که تا کجا میره بریم دیگه دوستا ما رفتم دیگه صفحه جان بیا دیگه که بریم بخیر وای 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 دوستا این اسب بلند است نام خدا آفرین اون مردمای اسبوار ما ویدیوهای اسب دیدیم منتها چیزا نه دیگه یعنی اسبواری خودم نکردیم دیگه این امروز اسب سوار شدم او بچه از اینجا دور بخوریم دیگه پس دور بخوریم آفرین دور بخور یعنی تو نه دیگه دوستای عزیز ما دیگه فهمیدی یک رقم چیز است یه است فکر کنم تعلیمی هم باشه صاحبش این بچگه که همراه او صاحبش کمک میکند و بیادر اسبواری ما بسیار خطرناک بود چرا ما اسب خوب یک طبیعت چیز داره چی میگن یک حیوان پاک است دیگه حیوانی است که هست های دیگه صفت جان میریم دیگه ما از اسبواری هم این لذت میبریم دیگه با ما همراه باشین پیش ازی که یادم نره سابسکرایب کنید زنگوله رو هم فشار بدید دوستای عزیز دیگه امروز دره پغمان هستیم چه خبرها میشه چه سخنا میشه با ما همراه باشین دیگه لایک و کامنت هم از یادتان نره به قول برادر ما تو بالا آمده به اوضاع رسیدیم دیگه اینجا بازی هست دیگه تصاویر از بازی را قدر نمیگیریم چون اجازه نمیتن بعض مردم ها ولی اینجا دیگ و کاسه است خوب دیگ هم بخار گرفته ببینیم که این ملت چی پختن فکر کنم قابلی باشه سلام علیکم سلام علیکم خوب هستین صحتتان خوب است بخیر سلامت زنده و سلامت باشین چی پخته کردین امروز یک شوربای وطنی پختیم آفرین دیگه خوب بوی خوشبوی خدا را حالا دیگه وطنی است وطنی است ها چقدر پخته ای
تخمین یک 2 کیلو هست. 2 کیلو گوشت دیگه نمیشه دیگه تیار کنین. دوستای دیگه کجاست؟ دوستای دیگه بازی میکنن. تو چرا نمیکنی؟ والا اینجا مسئول دیگه هستم. ایره خوشحال شناخته باشی عزیزای دل یادم تیم مکتب خیبر است. اما تو بود ماون صاحب. بله بله. ماون صاحب فکر کنم قایم دوستایت آمدی. مدیر صاحب مکتب است، عامر صاحب مالی است، استادا هستن. چقدر ما طالع داریم. ما طرف میریم این دوستا عزیزا سر میخوریم. خب خیلی کجاست خیلی اونا عوض بازی دیگه؟ بله بازی میکنن. تو چرا نمیکنی؟ گفتم مسئولیت دیگه است. خب همکار دیگه ما سلام علیکم. سلام خدمت برادر ما. ان شاء الله خوب هستی؟ خیرتید؟ بخیر. زنده باشید. چی پخته اید امروز؟ یک ذره یک شوربا امروز مامور صاحب تیار کردیم بچه‌هاش بچه‌ها. خب دیگه شما مسئولیت آشپزی را گرفتید؟ امروز مامور صاحب هستیم فقط مسئولیت آشپزی را گرفتیم. دوستا در نزدیک آبوزی میکنن دیگه ما یک مصروف هستیم. بسیار خوب بسیار خوب بسیار خوب. خیلی شما دیگه آبوزی نمیکنید؟ نه خیر آبوزی ما نمیکنیم مصروف هستیم باز دیگه ما خراب نشه از خاطر. بسیار خوب. خیلی دوستا اینا آبوزی نمیکنن میبینین دیگه هر کس اینجا دیگ و کاسه و سیستمایشون برابر است دیگه. ما و صفت هم ما را میمان میگیرین یا بریم؟ ما هستیم. باشیم؟ بله بله باشیم. بله صفت میگه باشیم میمان. چاش میمان ما هستیم. تشکر ماونسه بخیر باشی. صفت هم اشاره امیره داره که ما آبوزی میکنم و ما خود آبوزی را یاد ندارم دوستا. دیگه آبوزی را که یاد ندارم من نمیگم دیگه بهتر بیایم آبوزی کنم. خب صفت روان میکنم با آبوزی کردن برد همونجا دیگه دارم آوز بندازه خدا. بسیار یک شوی خوب دارد ی آوز و بسیار مردم هم اینجا جمع شده. پس با ما همراه باشین بعد از این میریم صفت جان هم یک آبوزی کنه دلش یم شده باز با ما همراه باشین تا آخر برنامه. دوستای عزیز ما رفتیم و با مردم هم دیدیم و جای خوب هم آبازی هم بود و آبازی هم کردیم. اینجا یک وطندار ما هست میخوان همراهشون صحبت کنیم. سلام عرض ادب. سلام احترامات خدمت شما و کسایی که بیننده برنامه شما هست. اسمت هم؟ اسم ما مصطفی قاسمی است. مصطفی جان قاسمی. مصطفی جان از اینجا هستی؟ از کجا هستی؟ من از مزار شریف آمدیم و تعطیلات یک تفریح آمدیم همین طرفا. پغمان جان آمدیم. بله پغمان. یک دانه یار مزاری دیگه امروز کلا قای مزاری ها سر کار داریم. خب چطور است آب و هوای اینجا چطور است دیگه؟ چطور چی فکر میکنید؟ لذت بردی نبردی؟ واقعا آب و هواش خیلی خوب است. واقعا که میبینیم خیلی سرد است. واقعا از مزار که بهتر از بگویم آب و هوای، چون که
فعلا در این شرایطی که عالی است مازال خیلی هواش گرم است. یعنی فکر کردن نمیتونه بره فقط 45 درجه 48 درجه. یعنی از گرما واقعا خیلی لذت بردیم. با جمعی از دوستا آمدیم. دیگه دوستایت آمد. بله دوستای ما هم هستن. بسیار خوب بسیار خوب. بخیر باشی. موفق باشی. امید که لذت برده باشی. مهمان ما هستی در کابل. سلامت باشی. بخیر باشی. خیلی خوشحال. بخیر باشی. سلامت باشی. دوستای عزیز دیگه من واگذیر هستم که با شما خداحافظی کنم و قبل از اینکه خداحافظی کنم یادتان نره چینل یوتیوب ما را سابسکرایب کنید، بعد از او زنگوله را فشار دید تا از برنامه‌های زیبا و دیدنی دیگه مستفید شوید. یک چیز دیگه مونده، همیشه در کامنت برای ما بنویسین جای دیدنی که دوست دارین به تصویر بکشین، جایی که شما مقبول و زیبا دارین، حتما ما میایم از اونجا بازدید میکنیم. ما و صفت جان در خدمت شما می باشیم. ما دیگه شما را به خداوند کریم و رحیم میسپارم. خداحافظ تا دیدار بعد.